میرسیم به ایستگاه 23 از کتاب در شطرنج متحول شوید. سلام، من مهرداد آهوران هستم، مربی و مدرس بین المللی فدراسیون جهانی شطرنج. در خدمت شما عزیزان هستم با فصل 23 از کتاب دیدگاه‌های نو در شطرنج نوشته آرتور یوسوپوف. خب در این فصل ترکیب‌های مبتنی بر ستون رو از نگاه دیگه‌ای می‌خوایم مورد تحلیل قرار بدیم. سوارهای سنگین در طول ستون‌های باز، حد اکثر کارایی خودشون رو این سوارهای سنگین زمانی ایجاب میکنن که قلعه حریف ویران شده باشه. بریم به سرعت به تماشای دیاگرام اول، بازی مابین آقای کاگان و اشموتر سال 1995. این بازی نوبت حرکت با سیاه هست. حرکت جالبی رو سیاه انجام میده. اسب D4 با 2 علامت تحسین. با هم دیگه ببینیم که چه اتفاق و چه هدفی برای سیاه وجود داشت با این حرکت. خب قربانی سوار در بازی اصلی پیاده در اسب زده شده. خب چنانچه سفید قربانی رو نپذیره، وزیرش تهدید شده. ببینیم چه جوابی میتونه بده. چنانچه وزیرش رو به خونه F1 بیاره، اسب در اسب، ساختار قلعه سفید ویران شد، رخ J5 کیش، وزیر به خونه C6. ملاحظه می‌فرمایید که ضعف‌های زیادی در اردوگاه سفید مشخص است، از جمله پیاده F3، قطر ضعیف و پیاده ضعیف D2. برگردیم و گزینه وزیر B2 رو ببینیم. چنانچه وزیر به خونه B2 می آمد، با چنگال اسب از خونه E2 مواجه می شد سفید و متریال از دست می داد. خب چنانچه اسب در D4 رو هم بزنه، وضعیت بهتری نخواهد داشت. پیاده در اسب، چنانچه رخ به خونه C5 بیاد، رخ C7 جواب بسیار قاطعی هست و برد سیاه رو میبینید. رخ C5 آچمز دو طرفه‌ای شده که برد سیاه قطعی هست. برمیگردیم به شاخه اصلی که شباهت بسیار زیادی داره با حرکت فعلی. خب میریم و حرکت ای در دی رو میبینیم. قربانی توسط سفید پذیرفته شد. شاید بهترین کاری بود که میتونه سفید انجام بده. بعد از اون 2 سوار سفید تهدید شدن، وزیر B5 و رخ C3. سفید حرکت رخ C5 رو انجام میده و خوشبین هست به تعویض سوارها، ولی این چنین نمیشه. با حرکت رخ C7 رخ C5 رو میبینید که از 2 طرف آچمز شده. حرکتی بسیار جالب. رخ در رخ اجبار و وزیرش رو سفید از دست میده. متریال عقب میفته و در نتیجه بازی رو خواهد باخت. بریم به تماشای دیاگرام بعدی دوستان. وضعیتی است که خدمتتون ارائه میکنم. اسپاسکی نیکولایفسکی سال 1963. حرکت سیاه اشتباه بزرگی بوده. با اسب در فیل E3 و خب به سبب ساده سازی بازی این تعویض رو انجام داده، ولی حرکت بینابینی رو مورد تجزیه و تحلیل قرار نداده. اسب در F6 کیش، قلعه سیاه ویران شد. حالا ملاحظه بفرمایید که وضعیت چطور به نفع سفید تغییر خواهد کرد. زدن اسب خونه E5 و وزیر در E5. شاه سیاه به هم ریخته و خب سوارهای سنگین ببینیم که چطور میتونن برد رو برای سفید به ارمغان بیارن. بعد از حرکت H6 رخ به خونه F6 میاد و قرار هست که رخها دوبل بشن. خونه F7 تهدید جدی هست. فیل به خونه D5، وزیر F5. بعد از شاه کنار، شاه به خونه G7. برد سفید راحت شده. وزیر J4 و قربانی رخ در H6 که تک حرکت برد بود و بعد از رخ F5 تهدید مات توسط رخ H5 به نظر غیر قابل دفاع میاد. بریم به تماشای مثال بعدی. من وضعیت رو از نو برای شما عزیزان آماده میکنم. ملاحظه میفرمایید که سفید در ستون F حکم فرمایی حکمرانی میکنه و خب کارلسون ایلیوشنکو سال 1972. وزیر به خونه F7 میره با تهدید شاه. شاه به خونه H8. 2 حرکت برد وجود داره. فیل به خونه F8 که در بازی واقعی انجام نشده و همچنین
فیل به خونه C3 که برد رو برای سفید به ارمغان میاره. بعد از فیل C3 فیل در فیل وزیر کیش و خب مات رخ به خونه F7 قرار هست که انجام بشه. فیل کیش شاه به خونه B1 غیر قابل دفاع هست، مات خونه F7. همچنین فیل F8 رو مورد بررسی قرار بدیم. چنانچه فیل F8 انجام میشد، بعد از اسب کیش اسب زده میشه، فیل کیش وزیر کیش، یک تعداد قربانی سیاه میده که این قربانی ها کارساز نیست و تموم میشه با حرکت وزیر E8. خب شاخه دیگه ای رو هم ملاحظه بفرمایید. اگر که سیاه بعد از فیل F8 سفید فیلش رو به خونه C3 بیاد، رخ F6 و تهدید مات. ملاحظه میفرمایید باز هم سفید وضعیتش برنده است و تهدید فیل J7. بریم به تماشای بازی بعدی. پولگایفسکی زیلاگی سال 1960. قدرت دو رخ رو در این بازی خواهیم دید از بازیکن سفید. حرکت فیل F8 بسیار جالب، قربانی تماشایی، و بعد از رخ D3 مات H3 غیر قابل دفاع هست. فیل E1 هم نمیتونه کمکی بکنه، شاید یک حرکت دو حرکت بازی رو مات رو به تعویق بندازه. میریم به تماشای مثال بعدی. یک مثال زیبا از آقای یوسوپوف در مقابل فریدمن سال 2006 رو شاهد هستیم. سفید برای حمله باید ستونها رو بر علیه شاه سیاه باز بکنه. از این رو حرکت صحیح F5 رو از آقای یوسوپوف شاهد هستیم. پیاده در پیاده، پیاده جی میزنه و اینجا حرکت F6 یک قربانی جالب برای اینکه ستونهای رخ‌های سفید و سوارهای سنگین سفید بر روی شاه سیاه باز بشن. خب بعد از زدن فیل در پیاده قربانی J5 رو شاهد هستیم. خونه F7 خونه ای هست که مورد حمله سوارهای سفید به خصوص سوارهای سنگین بالاخص وزیر قرار خواهد گرفت. بعد از اسب در پیاده قربانی رخ در J5 میبایستی انجام میشد. خب این قربانی کار رو تموم میکنه. با هم دیگه در ادامه خواهیم دید چطور. چنانچه قربانی پذیرفته بشه توسط سیاه در این وضعیت شاهد هستیم. چنانچه قربانی پذیرفته بشه، وزیر در F7 کیش، شاه H6 با حرکت لیفت رخ به خونه F3 و در نهایت H3 قرار هست بازی تموم بشه. بعد از فیل 4 رخ H3 بعد از روندن پیاده حرکت E4 حرکت برنده‌ای هست که ملاحظه می‌فرمایید. برمیگردیم به وضعیت اولیه و ببینیم که در بازی اصلی چه حرکتی انجام شده. رخ در D4 حرکتی مشکوک توسط بازیکن سیاه انجام شده به سبب اینکه سفید چنانچه قربانی رو بپذیره وضعیت معکوس میشه، وضعیت به نفع سیاه میشه. سفید حرکت صحیح رخ J2 رو انجام میده و ملاحظه بفرمایید که حرکت پذیرش قربانی رخ سیاه چه عواقبی رو برای سفید در پی داشت. چنانچه این قربانی پذیرفته بشه، فیل در پیاده کیش، شاه به خونه G2 وزیر و برد سیاه رو از الان به بعد شاهد خواهیم بود. برمیگردیم به وضعیت و حرکت صحیح سفید. رخ J2 رو با همدیگه ادامه میدیم. بعد از رخ J2 رخ برمیگرده به خونه C4، فیل به خونه G3 و بعد هم هدف این فیل رفتن به خونه E5 و در نهایت فشار سوارهای سنگین سفید بر روی F7 هست. بعد از رخ H3 رخ F2 و بعد از حرکت شاه به خونه G8 حرکت برنده سفید همچنان که ملاحظه میکنید حرکت اسب به خونه E2 هست. چنانچه اسب به خونه E2 بیاد از فیل دفاع میکنه و خب وزیر در این ستون فشار زیادی رو ایجاد میکنه.
در بازی تنگی زمان سفید اشتباه بزرگی میکنه، بلاندر بزرگی رو انجام میده و منجر به نتیجه مساوی در این بازی میشه. بعد از حرکتی که ملاحظه میفرمایید وزیر فیل به خونه H4 میاد. وضعیت مبهم هست و در ادامه این بازی نتیجه مساوی رو برای هر دو طرف در پی داشت. 5 مثال رو در حقیقت با فرمولی که خدمتتون عرض میکنم مطالعه کنید. 10 دقیقه زمان بدید بدون تکون دادن مهره‌ها بر روی صفحه جواب رو پیدا کنید. اگر احیانا جواب رو پیدا نکردید 10 دقیقه دیگه به تایم خودتون اضافه کنید. یک بازی تماشایی از اسمیسلو فلور سال 1949. نوبت حرکت با سفید هست، رانش پیاده به خونه G6 بعد از زده شدن رخ کیش و کار حریف تمام هست. ملاحظه می‌فرمایید این روندن پیاده به چه سبب انجام شد؟ مسیر شاه بسته بشه. خب در صورتی که سیاه پیاده G6 رو با شاه هم بخواد پس بگیره وضعیتی بهتر نخواهد داشت. با هم دیگه مسیر برد سفید رو ببینیم. رخ G8 شاه F7 رخ به خونه G1. دوبل رخ ها به کمک نفوذ شاه قدرتمند سفید برد رو به سرعت برای سفید ایجاد میکنه. میبینید مات خونه G7 رو. میریم به تماشای مثال بعدی. حتما فیلم رو استاپ کنید و از فکر کردن در مورد وضعیت ها با زمان 10 دقیقه بهره ببرید. خب بریم پاسخ رو ببینیم. نوبت حرکت با سیاه هست. رخ C1 شاه به خونه E2 اسب کیش و چنگال به شاه و وزیر. قربانی پذیرشش اجباری هست. کیش شاه به خونه E3 کیش و ماتی تماشایی. بریم به تماشای مثال سوم از سلسله تمرین ها. البته این تمرین های امتیازی نیستش. تمرین های امتیازی شروع میشه بعد از تمرین 5. نوبت حرکت با سیاه هست. حرکت خوب برای سیاه رو حدس بزنید. چنانچه حرکت وزیر H7 رو دیدید حرکتتون عالی هست. تهدید مات خونه H1 و فیل در وزیر رو رخ در فیل و خب این تهدید غیر قابل دفاع هست. تمرین جالبی بود. میریم با هم دیگه مثال بعدی رو ببینیم. نوبت حرکت با سفید هست. یک بازی زیبا، ایده جالبی داره. سفید قربانی رخ وزیر H5 و تهدید مات خونه H7 هست. مثال 5 رو هم با هم دیگه ببینیم. بازی زیبا از آقای پورتیش در مقابل هوبنر هستش. ببینیم نوبت حرکت با سیاه هست و خب چه حرکتی رو انجام داده. اسب به خونه E4 بسیار بسیار حرکت دقیق و عامل برد. پیاده در اسب پذیرش قربانی، پیاده در پیاده. ستون رخ F بر روی شاه باز شده. بعد از حرکت شاه به خونه E1 وزیر در G3 کیش و رخ H1 کار رو تموم میکنه به زیبایی هرچه تمامتر. یک مات در 6 حرکت واقعا زیبا و تماشایی. میریم به سراغ حل تمرین های امتیازی. آماده باشید. دیاگرام رو که دیدید وضعیت رو استاپ بکنید و پاسخ خودتون رو با پاسخ صحیح مقایسه بفرمایید. خب نوبت حرکت با سیاه هست. حرکت صحیح رو احتمالاً پیدا کردید عزیزان. حرکت وزیر E1 آچمزی دو طرفه یا متقاطعی که در حقیقت باعث برد سیاه خواهد شد. وزیر به خونه E5 وزیر به خونه F1 شاه رخ کیش و تهدید زیبای ماتی از خونه F5. اگر این مات زیبا رو پیدا کردید حتما 2 امتیاز برای خودتون در نظر بگیرید. چنانچه شاه رخ رو هم میزد وزیر از خونه C4 میتونست مات تماشایی رو به نمایش بگذاره. میریم به سراغ
تمرین بعدی نوبت حرکت با سیاه هست. رخ در J2 کیش قربانی، پذیرش قربانی، وزیر E2 کیش، وزیر J4 کیش، رخ D2 کیش و بازی تمام هست با وزیر به خونه D1. 2 امتیاز برای این تمرین در نظر بگیرید، چنانچه لاین رو تا آخر دیدید. نوبت حرکت با سفید هست. قربانی تماشایی وزیر از خونه F6، قربانی پذیرفته میشه. شاه به خونه J6، رخ از خونه J8 و ماتی زیبا. 1 امتیاز برای این تمرین در نظر بگیرید. در تمرین دیاگرام بعدی نوبت حرکت با سفید هست. لطفاً فکر کنید و چنانچه حرکت رخ D3 رو پیدا کردید 1 امتیاز. تمرین بسیار جالب هست. سیاه رخ در C3 میزنه تا از رخ H3 جلوگیری بکنه. وزیر E4 کیش، شاه کنار، وزیر G3 کیش و 2 زور بر روی رخ C3 اضافه شد. 1 امتیاز برای این تمرین در نظر بگیرید. میریم به سراغ تمرین بعدی. چنانچه حرکت برد رو پیدا کردید 1 امتیاز هم برای این تمرین لحاظ بفرمایید. وزیر H6، حرکتی که باعث برد سریع و ساده سفید میشه. بریم به سراغ دیاگرام بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. فکر کنید و وضعیت رو ارزیابی، حرکت صحیح رو حدس بزنید. شاه سیاه در ستونی قرار داره که 2 رخ سفید در اون قرار دارن. خب چنانچه قربانی رخ در پیاده رو دیدید 1 امتیاز برای خودتون لحاظ بفرمایید. شاه کنار و قربانی وزیر در H7. 1 امتیاز دیگه برای اینکه لاین رو از اول تا انتها کامل دیده اید. میریم سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست و در این تمرین زیبا برد سفید رو پیدا کنید. خب اگر حرکت رخ D1 رو دیدید جوابتون کاملا صحیحه. شاه به خونه C7 کیش، شاه به خونه B6 رخ کیش و بعد از حرکت رخ به خونه B2 حرکت تمام کننده حرکت رخ B3 هست. چون بازی تموم میشه در این حالت، شاه به کنار بره، رخ از دست میره، رخ در رخ هم با کیش و از دست رفتن رخ H2 همراه است. 2 امتیاز برای این تمرین در نظر بگیرید. میریم سراغ وضعیت بعدی. نوبت حرکت با سیاه هست. برد سیاه رو پیدا بکنید. وزیر در J2 برد ساده‌ای هست. نمونه این رو در فصل‌های پیشین هم دیدیم. الگوی بسیار ساده. 1 امتیاز برای حل این تمرین لحاظ بفهمید. بریم سراغ تمرین بعدی، دیاگرام بعدی. نوبت سفید. خب وضعیت بسیار ساده هست. حتما جواب این تمرین رو پیدا میکنید و اگر مات در 5 حرکت رو پیدا کردید 2 امتیاز برای خودتون لحاظ کنید. با حرکت رخ H6 کار شروع میشه. شاه به خونه E7 رخ کیش، شاه کنار رخ کیش و ماتی تماشایی و زیبا. میریم به سراغ حل تمرین بعدی. نوبت سیاه هست. برد سیاه رو پیدا بکنید. خب بریم به سراغ تماشای پاسخ. رخ در F2 پاسخ صحیح هست. برخاست وزیر سفید، وزیر سیاه هر دو بی دفاع هستن، چنانچه سفید قربانی رو بپذیره. رخ کیش و رخ در رخ و مات. 1 امتیاز هم برای این تمرین در نظر بگیرید. تمرین بعد رو با هم ببینیم. دیاگرام بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. برد سفید رو پیدا بکنید و مات در 4 حرکت. چنانچه حرکت صحیح اسب C6 رو پیدا کردید. پاسختون کاملا صحیحه. پیاده در اسب رخ کیش، وزیر از خونه F2 کیش و بعد هم وزیر به خونه A2. 1 مات ساده در عین حال قشنگ رو با هم دیگه دیدیم. میریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. برد سفید رو پیدا بکنید. از حرکت رخ G3 استفاده میکنه سفید برای اینکه شاه رو به H8 بکشونه. بعد از اون حرکت زیبای فیل E7. از عدم گسترش سوارهای سبک سیاه سفید به خوبی استفاده میکنه. تهدیدی 2 طرفه ایجاد کرده. با هم دیگه میبینیم H5 فیل در F6 شاه H7
فیل سفید هم وارد حمله شد. فیل کیش و ماتی تماشایی رو با همدیگه دیدیم. دوستان عزیز، چنانچه 18 امتیاز یا بیشتر کسب کردید خیلی عالی بودین. چنانچه 15 امتیاز 14 امتیاز کسب کردید خوب، و کمتر از این حتما مسائل رو، تمرین ها رو دوباره حل بکنید و حتی مجددا فیلم ها ملاحظه بفرمایید تا از قدرت سوارهای سنگین در ستونهای باز در حقیقت بتونید در بازی های خودتون بهره ببرید. مراقب خودتون باشید تا فصل 24. خدا نگهدار.